سزد حمد بی حد خداوند را، سزد حمد بی حد خداوند را، خداوند بی مثل مانند را، که او بیگمان خالق اکبر است، ز افکار و ادراک بالاتر است. خدایی که انسانها آفرید، ز انسانها تیرها آفرید، به هر تیره ای سرزمینی بداد، به مهر زمینش عجینی بداد، به هر ملک و ملت صناعت بداد، به ملک و دیارش قناعت بداد. ز وقتی که انسان را هوش داد، وطن دوستی در ضمیرش نهاد. گواراست خاک وطن بیگمان، به آن کس که دارد ز مردی نشان. قبایل به دنیا همه آدرسند، به هر جا که هستند بر خود کسند. بلوچیم و از تیره آریا، اشایر ز قفقاز و هیمالیا. به مردانگی گوی سبقت بریم، به شیرانگی قلب دشمن دریم. وفاداری و لطف و احسانگری، کشاورزی و دام و صنعتگری، سراسر دلیری و مردانگی، همه نقطه سنجی و فرزانگی، درستی و راستی و دانشوری، حقیقت گرایی و دین پروری، نکوکاری و همت و همدلی، جوانمردی و جرأت و شیردلی، ترحم برای دل خستگان، سخاوتگری بهر دل بستگان. بود جملگی عادت کان ما، که جوشیده در بطن ایمان ما. به سیستان از تیره نیرمیم، ز سام و نریمان و از رستمیم. دلیریم و چون لیث دانشوریم، چو یعقوب و صفار خوشگوهریم. به مکران از نسل میرچاکریم، ز گوهران و جیند و میرکمبریم. ز کوخواجه و زابل و زاهدان، رود تا که بر ساحل مکران. ز بشکرد و میناب و جازموریان، رسد تا که حضدار و هندوستان. بلوچ سرافراز و نامآوریم، ز نسل نهنگان پرجوهریم. چو هامون خود پر ز رمزیم و راز، چو تفتان برومند و گردن فراز. مسلمان و در دین پیغمبریم، شه لامکان را ستایش گریم. ز بهر وطن جان بر کف نهیم، چو ققنوس خود را به آتش زنیم. پناهنده چون پاره جان ماست، وفای به عهد جزو ایمان ماست. خدایا به فضل خداوندیت، به عز و جلال شهنشاهیت. دل ما ز هر گندگی باز دار، به آیین اسلام هم ساز دار. ترقی بده این بر و بوم را، ز ماگیر اهریمن شوم را. به شأن خداوندیت یا حکیم، حکیمی ببخشا به عبدالحکیم. مرو را نکودار یا کردگار، ز الطاف خود شاملش کن هزار، ز الطاف خود شاملش کن هزار.